separation! شاید اون لحظه که کلر و لیان از هم جدا شدن و قرار شد تو اداره پلیس راکون سیتی دوباره همدیگر رو ببینن، هرگز نمیدونستن که دارن وارد جایی میشن که قرار اتفاقات بخش مهمی از فرانچایز رزیدنت ایول توش رقم بخوره. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 30 فکت جذاب درباره اداره پلیس راکون سیتی. اداره پلیس راکون سیتی یا به اختصار RPD در سال 1969 میلادی بعد از خریداری ساختمان موزه شهر و تغییر کاربریش به اداره پلیس تأسیس شد. نیروی نظامی RPD شامل 3 واحد مختلف میشد: واحد گشتزنی و اداری که بخش اعظمی از اعضای RPD رو تشکیل میداد، سوات تیم یا گروه ضربت و البته سرویس تاکتیک‌های ویژه و نجات یا همون ستارز. در ورژن‌های اولیه بازی رزیدنت ایول 2 اوریجینال یه سری دستگاه‌های نوشابه یا وندینگ ماشین تو بعضی جاهای ساختمون RPD قرار داره که روش نوشته چوچاچولا که بسیار شبیه نام تجاری کوکاکولا با همون فونت معروفشه. این مسئله باعث شد که کوکاکولا به سازنده‌های بازی طی نامه‌ای هشدار بده. در نهایت سازنده‌ها اون لوگو رو از روی قوطی‌های نوشابه برداشتن و حتی تو بعضی قسمت‌ها طرح دستگاه نوشابه یا وندینگ ماشین رو کلاً عوض کردن. در محوطه بیرونی طبقه دوم ایست آفیس شما 2 تا پنجره رو دیوار میبینید، در حالی که اگه از داخل ساختمون نگاه کنین رو همون دیوار 3 تا پنجره میبینید. این اشتباه تو نسخه ریمیک برطرف شد. در حالی که تو بازی رزیدنت ایول 2 ریمیک کلر باید کلید بنفش رنگ خاج رو برای ادامه مسیرش برداره، اما برداشتن این کلید برای لیان کاملا اختیاریه و اگه برش ندارین فقط محتویات یکی از سیف باکس ها یا همون گاف صندوق ها رو از دست میدین. تو نسخه ریمیک رزیدنت ایول 3 کارلوس به اداره پلیس میره، در حالی که تو نسخه اوریجینال جیل به اداره پلیس میره. به دلیل اینکه اتفاقات بازی رزیدنت ایول 3 قبل از رزیدنت ایول 2 شروع میشه، جیل ولنتاین قبل از اینکه لیان و کلر حتی وارد راکون سیتی بشن وارد اداره پلیس میشه و اونجا رو ترک میکنه. ظاهراً RPD یه واحد سگ‌های پلیس داشته که در جریان شیوع ویروس تی آلوده میشن. این سگ‌ها همونایی هستن که تو جاهای مختلف ساختمون اداره پلیس، مخصوصاً زیرزمین ساختمون که احتمالاً محل نگهداریشون بوده، باهاشون روبرو میشیم. گزارش‌هایی از گم شدن 8 زن جوان تو اداره پلیس راکون سیتی به چشم می‌خوره که به احتمال زیاد توسط آیرنز روبوده شدن و در اتاق مخفی تاکسیدرمی بهشون تجاوز شده. وجود کلروفرم تو اتاق تاکسیدرمی این فرضیه رو تقویت می‌کنه که بعضیاشون قبل از تجاوز زنده بودن. اگر از کابل برای بستن پنجره‌های راهروی شرقی اداره پلیس استفاده کنین، تو سناریوی A زامبی‌ها دیگه هیچ وقت نمیتونن از پنجره وارد بشن، اما تو سناریوی B بعد یه مدت دوباره سر و کله‌شون پیدا میشه. دلیل اینکه تو نسخه ریمیک رزیدنت ایول 2 تو ورودی وست آفیس یه راه پله گنجوندن خطایی بوده که تو معماری اوریجینال بازی وجود داشته. یعنی قاعدتاً این 2 اتاق به دلیل وجود رمپ باید با هم اختلاف ارتفاع داشته باشن، در حالی که اگه از پیشخوان متصل کننده 2 اتاق نگاه کنیم میبینیم که این 2 اتاق با هم تو یه سطح قرار دارن. تو نسخه اوریجینال رزیدنت ایول 2 عکسی روی میز کار جیل دیده میشه که اگه بررسیش کنیم این توضیح نوشته میشه که این عکس احتمالاً مربوط به دوست پسر جیله، در حالی که تو نسخه اوریجینال این عکس با عکس یه سگ جایگزین شده. تو نسخه کنسل شده بازی رزیدنت ایول 2 که به عنوان رزیدنت ایول 1.5 هم شناخته میشه، میبینیم که ساختمون اداره پلیس با ساختمون بازی رزیدنت ایول 2 فرق میکنه و بسیار مدرن تره. تو بازی رزیدنت ایول 3 اوریجینال جیل ماروین برانا رو که از هوش رفته و رو زمین افتاده میبینه و میگه که به خاطر زخم عمیقی که برداشته هیچ راهی برای کمک کردن بهش وجود نداره. تو بازی رزیدنت ایول 2 اوریجینال رو درجه سختی نرمال اگه تو مسیرتون تا اداره پلیس هیچ آیتمی رو ور ندارین، تو راهروهای بیرونی دور ساختمون میتونین براد رو ببینین که تبدیل به زامبی شده. وقتی میکشینش میتونین از رو جسدش یک کلید بردارین که کمدهای داخل اتاق سیو زیر راه پله رو میتونین باهاش باز کنین. تو بازی رزیدنت ایول 2 اوریجینال و تو قسمت ایست هال روی یکی از پنجره ها عبارت رد رام نوشته شده که اگه تو آینه ببینینش مردر خونده میشه و در واقع اشاره به فیلم شاینینگ. درست مدتی قبل از حوادث رزیدنت ایول 2 یونیفرم های جدید اعضای اداره پلیس به خاطر شورش های گسترده تو اون مقطع زمانی مجهز به آرمر و جلیقه ضد گلوله شده بوده. به خاطر همینه که یونیفرم لیان مجهزتر از یونیفرم ماروین برانا و سایر افسرهاست.
تو بازی رزیدنت ایول 2 اوریجینال وقتی کلر میخواد از اتاق استارز خارج بشه یه فکس از تو دستگاه فکس دریافت میشه. از لحاظ تئوری کلر میتونست به فرستنده یه فکس بفرسته و اون رو از شرایط بحرانی راکون سیتی باخبر کنه، اما این کارو نکرد. بین اسپیدرانرها همیشه برداشتن مگنوم جزء غیر محبوب ترین بخش های اسپیدرانه، چرا که پیدا کردن ترکیبات برای ساخت فشنگ مگنوم هم زمان بره هم جای زیادی از اینورتوری رو میگیره. وقتی جیل وارد اداره پلیس میشه یه سری از درها با تخته بسته شدن، از اونجایی که جیل قبل کلر و لیام وارد اداره پلیس میشه و همچنین وقتی کلر و لیام وارد اداره پلیس میشن این درها تخته کوب نشدن، احتمال میره که این وسط یکی این تخته ها رو برداشته باشه که معلوم نیست کیه. تو سناریوی Desperate Time از بازی Outbreak File 2 ما 2 نفر زندانی رو میتونیم تو سلول کناری کاراکتر بن ببینیم که اسمشون ساموئل و نیتنه. اونا به خاطر دزدی از یه فروشگاه اسلحه دستگیر شدن. نکته جالب اینه که وقتی لیان و کلر به اداره پلیس میان دیگه اثری از این 2 نفر دیده نمیشه. تو بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک وقتی با کارلوس به اداره پلیس میرین، اگه داخل اتاق زیر راه پله تو حیاط پشتی بشین، کارلوس بعد دیدن لباس پلیس لیان این جمله جالب رو میگه و در جای دیگه جلوی در کتابخونه یا وست آفیس این جمله رو میگه روی یکی از کمدهای وست آفیس عبارت جوجو نوشته شده که در واقع اشاره‌ای به انیمه محبوب سازنده های بازی، یعنی جوجوز بیزار ادونچر. کامپیوتر داخل اتاق استارز مجهز به درگاه USB. جالبه که USB تا سال 1999 ساخته نشده بوده و میدونیم اتفاقات بازی قبل از سال 1999 در جریانه. شاید گروه استارز نسخه آزمایشی این تکنولوژی رو در اختیار داشته. دری تو اداره پلیس نسخه اوریجینال دیده میشه که هیچ وقت باز نمیشه. شاید برای شما هم جالب باشه که پشتش چیه. این در واقع همون دریه که شری از اون سمتش از زیرش رد میشه. یکی از کمدی موقعیت‌ها یا به اصطلاح سیتکام های دهه 90 میلادی مستر بینه. جالبه که بدونین تو بازی اشاره‌ای به مستر بین هم دیده میشه. وقتی لیام به پارکینگ اداره پلیس میره میتونین مینی ماینر سبز رنگ مستر بین رو با همون جزئیات اونجا ببینید. تو فیلم رزیدنت ایول اپوکالیپس صحنه‌ای وجود داره که جیل وارد اداره پلیس میشه و با زامبی‌ها درگیر. اگه با دقت نگاه کنیم متوجه میشین که جیل اسلحه‌اش رو 2 بار پشت سر هم پر میکنه. تصویری از یه بسکتبالیست رو دیوار اداره پلیس دیده میشه که احتمالاً تصویر کوبه برایانت، ستاره نامآشنای NBA و تیم لس آنجلس لیکرزه. تو نسخه اوریجینال رزیدنت ایول 2 درست قبل از ورود به ساختمون اداره پلیس یه زاویه دوربین مخفی وجود داره که اگه نزدیک دروازه بشین میتونین ببینینش. نکته عجیبی که در مورد ساختمون اداره پلیس نسخه اوریجینال بازی وجود داره اینه که این ساختمون دستشویی نداره. طرفدارای بازی خیلی دنبالش گشتن ولی موفق به پیدا کردنش نشدن که همین مسئله سوژه طنز بین پلیرها تو شبکه‌های اجتماعی شد. مثلا تو یه نمونه به شوخی گفته شد که کلر و لیان هیچ وقت تو عمرشون دستشویی نرفتن و نیازی بهش ندارن. سازنده‌ها ولی تو نسخه ریمیک برای اداره پلیس دستشویی طراحی کردن و حتی تو مصاحبه‌های پیش از انتشار بازی با خنده به این موضوع اشاره کردن. In the original Resident Evil 2 there was no bathroom, so but we actually added it. معرفی 15 تا از سخت‌ترین و ترسناکترین دشمنای سری رزیدنت ایول. زامبی های رزیدنت ایول. اگه بهتون بگن که با شنیدن اسم رزیدنت ایول یاد چی میافتین، شاید اولینش زامبی ها باشن. زامبی ها دشمن های اصلی رزیدنت ایول در 3 شماره اول فرانچایز هستن. فرقی نمیکنه چه تو عمارت اسپنسر باشین یا تو خیابونای بارونی راکون سیتی یا ساختمون RPD.